اصلاح طلبان، گروهی که هسته اصلیشون رو تندروترین افراد تشکیل میدادن. افرادی مثل معصومه ابتکار که از دیوار سفارت بالا رفتن و موجبات قطع رابطه ایران و آمریکا شدن، یا افرادی مثل صادق خلخالی که به اعدام مخالفان مشهور بودن تا حمایت این گروه از صدام در جنگ با کومنی. گروهی که جنگ قدرت رو به رفسنجانی باخت، اما با روی کار اومدن خاتمی دوباره قدرت گرفت. تو این ویدیو میخوایم درباره علت شکل‌گیری جناح چپ و راست توی ایران و شروع جنگ قدرت بین این دو صحبت کنیم. در انقلاب 57 احزاب مختلفی از حزب توده گرفته، مجاهدین خلق، نهضت آزادی و حزب جمهوری اسلامی و غیره مشارکت داشتند. اما بعد از انقلاب، همونطور که در ویدیوهای دوران ریاست جمهوری بنی صدر و نخست وزیری میرحسین توضیح دادیم، کم کم بعضی از این احزاب از صفحه انقلاب حذف شدند و افرادی که سابقه طولانی تو مبارزه با رژیم شاه داشتن مثل بازرگان خونه نشین میشن و افرادی که جایگاه خاصی تو این مبارزه نداشتن و حتی گاهن خارج از ایران بودن، با حمایت مستقیم رفسنجانی وارد بازی سیاسی ایران میشن. تا سال 66 تقریبا تنها حزبی که باقی مونده بود حزب جمهوری اسلامی بود که اعضای این حزب هم اختلافات زیادی با هم داشتند و به دلیل همین اختلافات در 11 خرداد سال 1366 و به درخواست 2 نفر از رهبران اصلی حزب، یعنی آقای هاشمی رفسنجانی و آقای علی خامنه‌ای و به تایید آقای خمینی، حزب منحل میشه. ولی اختلاف انقلابیون به اینجا ختم نمیشه. بعد از انقلاب گروهی به اسم جامعه روحانیت مبارز تشکیل شده بود که در خیلی از حوادث بعد از انقلاب مثل عزل بنی صدر یا حذف گروه‌ها و احزاب نقش پررنگی داشت. اما از سال 66 برخی از روحانیون داخل این گروه با هم به اختلاف میخورن و تصمیم میگیرن که جدا شن. با اجازه آقای خمینی این افراد گروه مجمع روحانیون مبارز رو تشکیل میدن که افرادی مثل موسوی خوئینی‌ها، صادق خلخالی و هادی خامنه‌ای تا روحانیون میانه رو تری مثل کروبی و خاتمی هم عضوشون بودن. این جناح به جناح چپ و در مقابل جامعه روحانیت مبارز به جناح راست معروف میشه. آقای خمینی همیشه از جناح چپ حمایت میکرد و این جناح با حمایت آقای خمینی تونست قدرت رو به دست بگیره و حتی افرادی مثل آقای هاشمی رفسنجانی و آقای خامنه‌ای هم مجبور بودن با جناح چپ مدارا کنن. مثلا در زمان ریاست جمهوری آقای خامنه‌ای ولایتی رو به عنوان نخست وزیر به مجلس معرفی میکنه که چون مجلس دست جناح چپ بود و این افراد مخالف نخست وزیری ولایتی بودن، به ولایتی رأی اعتماد ندادن و تحت فشار این افراد آقای خامنه‌ای مجبور میشه که میرحسین موسوی رو به عنوان نخست وزیر انتخاب کنه که همواره هم آقای خامنه‌ای و آقای میرحسین موسوی سر خط مشی اقتصادی با هم اختلاف داشتن. حتی آقای خامنه‌ای وقتی میخواست برای بار دوم کاندید ریاست جمهوری بشه، شرط میکنه که نخست وزیرش رو باید خودش انتخاب کنه، ولی باز هم بر اثر فشارهای این گروه مجبور میشه میرحسین رو انتخاب کنه. یکی از علتهایی که در بازنگری قانون اساسی مقام نخست وزیر حذف شد همین اختلاف آقای میرحسین موسوی و آقای خامنه‌ای بود. پس از مرگ آقای خمینی در خرداد 1368 آقای خامنه‌ای به عنوان رهبر انقلاب انتخاب میشن و آقای خامنه‌ای متعهد میشن که تا زمانی که رئیس جمهور جدید انتخاب بشه به وظایف خودش به عنوان رئیس جمهور هم عمل کنه. یکی از این وظایف برگزاری انتخابات بود و از 79 نفری که برای ریاست جمهوری کاندید شده بودند 77 نفر رد صلاحیت میشن و فقط آقای رفسنجانی و آقای عباس شیبانی تایید صلاحیت میشن. مشارکت در این انتخابات حدود 54% بود و رفسنجانی برای برنده شدن کار زیاد سختی نداشت. مقبولیت آقای رفسنجانی حدود 51% بود و آقای خامنه‌ای بعد از 28 روز تصدی تهمان رهبری و ریاست جمهوری ضمن استعفا از ریاست قوه مجریه رفسنجانی رو به این مقام منصوب میکنه. اولین دوره ریاست جمهوری هاشمی رفسنجانی از تاریخ 12 مرداد 1368 آغاز میشه.
هاشمی رفسنجانی از ابتدای ریاست جمهوریش با گروه چپ که مجمع روحانیون مبارز بودن مشکل داشت. مجمع روحانیون مبارز که اکثریت مجلس به ریاست مهدی کروبی رو به عهده داشتن، تصمیم گرفته بودند که به هیچ کدام از وزرای رفسنجانی رأی اعتماد ندن، حتی افرادی مثل خاتمی که از گروه خودشون بودن. این گروه انتظار داشت که چون اکثریت مجلس رو به عهده داشت، اکثر وزرا هم از این گروه انتخاب بشه و رفسنجانی برعکس انتظار این گروه حتی افرادی مثل محتشمی پور که در دولت موسوی وزیر کشور بودن و با افراد میانه روتری جایگزین کرده بود. هاشمی از این تصمیم جناح چپ مطلع میشه و جلسه خصوصی با تعدادی از نمایندگان این جناح تشکیل میده و باهاشون به یه توافقی میرسه و میتونه اکثریت این گروه با خودش همراه کنه. به این ترتیب تمام وزرای رفسنجانی از مجلس رأی اعتماد میگیرن. از وزرای معروف رفسنجانی میشه از محمد خاتمی وزیر فرهنگ و ارشاد، مصطفی معین وزیر آموزش عالی نام برد. میرحسین موسوی هم به عنوان مشاور سیاسی رئیس جمهور انتخاب میشه. با وجود همه این توافقات اما همچنان تنش‌هایی بین دولت هاشمی و مجمع روحانیون مبارز وجود داشت تا اینکه موضوع انتخابات مجلس خبرگان در 16 مهر 1369 مطرح میشه و تصمیم بر این میشه که جناح چپ رد صلاحیت بشن. جناح چپ افرادی به شدت تندرو بودند و در خیلی از موارد از خود نظام هم پیشی میگرفتند و حتی بدون اجازه آقای خمینی عمل میکردند، تا چه برسه به رفسنجانی که در رده‌های پایینتری قرار داشت. مثلا آقای ابراهیم اصغرزاده از دانشجویانی که به سفارت آمریکا حمله کرده بودند در مصاحبه‌ای با برنامه خشت خام تعریف میکنه که ما به آقای موسوی خوئینی ها که از چهره‌های برجسته جناح چپ هست و رابط امام با دانشجویان پیرو خط امام بودند گفتیم عده‌ای از دانشجویان میخواهند به سفارت آمریکا حمله کنند و میخواهند از امام اجازه بگیرند. آقای خوئینی ها گفت با این فرض که این کار پسندیده‌ای است، چرا برویم و از امام اجازه بگیریم و امام را در مقابل سوالی قرار دهیم که ناگزیر باشد جواب منفی بدهد. چه این کار بد باشد و چه خوب، شما این سوال را نکنید و من هم از امام نمیپرسم. مگر شما میخواهید چه بکنید که نمیشود جبرانش کرد؟ شما که نمیخواهید کسی رو بکشید و یا جایی رو خراب کنید، میخواهید وارد سفارت آمریکا بشید. خود آقای موسوی خوئینی ها هم بعدها در سخنرانی در جمع دانشجویان دانشگاه تهران این گفته ها که بدون اجازه امام به سفارت حمله کردن رو تایید میکنه. ولی همونطور که میدونیم برخلاف نظر موسوی خوئینی ها، اشغال سفارت برای ایران خیلی هزینه هنگفتی داشت. مثلا آقای بنی سعد تو مصاحبه تحریک صدام به حمله به ایران توسط آمریکا رو نتیجه تصرف سفارت آمریکا میدونه، یا اینکه ایران بابت این گروگانگیری حدود 200 میلیون دلار غرامت پرداخت کرد. توجه کنید که این بار دومی بود که به سفارت آمریکا حمله میشد و اولین بار در 25 بهمن 1357 3 روز بعد از انقلاب عده‌ای به سفارت آمریکا حمله میکنند و سفارت رو اشغال میکنن که آقای خمینی به شدت عصبانی میشن و به آقای دکتر یزدی دستور میدن که آقا برو اینا رو از سفارت بریز بیرون. و آقای موسوی خوئینی ها هم با علم به این که دفعه قبل امام با این حرکت به شدت برخورد کرده، به دانشجوها میگه که برن به سفارت حمله کنن، ولی این حرکت دانشجوها به شدت مورد حمایت مردم قرار میگیره و آقای خمینی هم مجبور میشن از این حرکت حمایت کنن. جالب این که خیلی از افرادی که در تسخیر سفارت آمریکا نقش داشتند بعدها از چهره‌های برجسته اصلاح طلب شدند، مثل آقای ابراهیم اصغرزاده، محسن میردامادی، سعید حجاریان، معصومه ابتکار، کمال تبریزی، آقای عباس عبدی و خیلی افراد دیگه. از دیگر افراد خودسر این جناح میشه از خلخالی نام برد که در کشتن و اعدام افراد زیادی نقش داشت. ابراهیم یزدی تعریف میکنه که من به آقای خمینی پیشنهاد دادم که چون هویدا اطلاعات زیادی داره بهتر اعدامش نکنیم و آقای خمینی هم موافقت کردن.
این خبر به گوش خلخالی میرسه و خلخالی بعد از دادگاه و قبل از اینکه حکم هویدا صادر بشه به همراه هادی غفاری از دیگر چهره‌های جناح چپ هویدا رو میکشن. اصغر صفت که در اون زمان رئیس زندان قصر بود تعریف میکنه: وقتی صدای تیر اومد به سمت صدا رفتم، فهمیدم آقای غفاری هویدا رو کشته. وقتی ابراهیم یزدی با حکم امام به زندان میرسه، خلخالی بهش میگه که دیر اومدی، کار تموم شده. شرح کامل این ماجرا در سایت ایسنا وجود داره. البته خود آقای غفاری در مصاحبه‌ای که با برنامه خشت خام داشتن این ادعا رو رد میکنن و میگن که فقط خلخالی و خدا میدونه که چه کسی هویدا رو کشته و من هویدا رو نکشتم. در همین مصاحبه آقای غفاری تعریف میکنه که بعد از انقلاب یه بار من خیابون رو بسته بودم که آقای مهدوی کنی که وزیر کشور بود بیسیم زد و گفت آقای غفاری چرا خیابون رو بستی؟ و هادی غفاری پشت بیسیم به مهدوی کنی گفت خفه شو مردی که تو چه کاره مملکتی. مهدوی کنی گفت من وزیر کشورم، که هادی غفاری میگه خفه شو، اگه یه بار دیگه زنگ بزنی پاسدارامو میفرستم که تو رو بکشم. بیسیم آقای مهدوی وزیر کشور آقای غفاری شهر رو کردی. ببخشید چون گفتم میگم میخوام بمونید. گفتم خفه شو مردی که تو چه کاره مملکتی، کشور من توئه. گفت من وزیر کشورم، ساکت باش، یه بار دیگه زنگ بزنی من پاسدارام میفرستم یا تو رو بکشم. و یا در زمان ریاست جمهوری رفسنجانی وقتی که صدام به کویت حمله میکنه، جناح چپ خواستار حمایت از صدام و جنگ با آمریکا بودند و میگفتن ایران باید به نفع صدام وارد جنگ بشه. افراد تندرویی مثل علی اکبر محتشمی پور، صادق خلخالی و هادی خامنه‌ای در مجلس سخنرانی میکنن و میگن این جنگ ادامه جنگ‌های صلیبیه و بر اساس فتوای امام ما باید با آمریکا بجنگیم و میخواستن کشور رو به نفع عراق وارد جنگ جدیدی با آمریکا کنن. یه نکته مهمی هم که در زمان زنده بودن آقای خمینی و بعد از مرگ ایشون وجود داشت، تفسیر صحبت‌های آقای خمینی و برداشت نتیجه دلخواه از این صحبت هاست. در این مورد هم در اون زمان آقای خمینی فوت شده بودند، ولی آقای هادی خامنه‌ای و دوستانشون اینطور برداشت کردند که بر اساس فتوای امام باید ایران به نفع صدام وارد جنگ بشه. یه نکته هم درباره این جنگ بگم که ارتش عراق نمیتونه حتی کوچکترین مقاومتی هم در برابر ارتش آمریکا و متحدینش بکنه. حتی هواپیماهای عراقی برای اینکه نابود نشن در خاک ایران فرود می اومدن و طبق توافقی که ایران با آمریکا کرده بود، به شرطی که این هواپیماها دوباره از خاک ایران بلند نشن، اجازه فرود در خاک ایران به این هواپیماها داده شده بود. در این جنگ حدود 20,000 عراقی کشته شدند و 176,000 نفر هم اسیر شدند و بخش بزرگی از ارتش عراق نابود شد و عراق تا سال 2021 هم بابت این جنگ به کویت غرامت میداده. البته ما در ویدیوی قبلی که درباره صلح ایران و عراق بود در این رابطه صحبت کردیم. برگردیم به موضوع رد صلاحیت‌های جناح چپ در سال 1369 و اینکه چرا رفسنجانی مصمم به حذف جناح چپ بود. رفسنجانی خودش آدم میانه رویی نبود و کوچکترین مخالفتی هم تحمل نمی‌کرد. مثلا وقتی که پیرمردهای نهضت آزادی به همراه 90 نفر از فعالین سیاسی در سال 1369 یه نامه اعتراضی می‌نویسن و به وضع موجود اعتراض می‌کنن، رفسنجانی به شدت با نویسندگان این نامه برخورد می‌کنه و خیلی از امضا کنندگان این نامه رو بازداشت می‌کنه. آقای اصغرزاده در مصاحبه‌ای گفتن که ما در مجلس به آقای هاشمی گفتیم که چرا نهضت آزادی‌ها رو بازداشت کردید، که آقای هاشمی گفتن اینها روشون زیاد شده بود. البته خانم فائزه هاشمی در مصاحبه‌ای گفتن که پدر من باعث این دستگیری نبوده. جریان بسیار خطرناک لیبرالیسم رو در کشور سرکوب و مفتضح کردیم و رفسنجانی که سیاست‌هاشو با مشت آهنین جلو می‌برد و هیچ کس جلودارش نبود، مجبور میشه در مقاطعی با این جناح یعنی جناح چپ کنار بیاد و حتی برخلاف میلش به خواسته‌های اونها عمل کنه. مثلا جناح چپ تو مجلس ایرج فاضل وزیر بهداشت رفسنجانی رو استیضاح میکنن که رفسنجانی در کتاب خاطراتش میگه چپ ها بد کردن و چوب این حرکتشون رو میخورن.
در انتخابات مجلس خبرگان در 16 مهر 1369 خیلی از افراد مجمع روحانیون مبارز رد صلاحیت شدند و حتی به افرادی مثل کروبی هم گفته میشه که باید آزمون بده و صلاحیتش منوط به قبول شدن در آزمونه. کروبی و خیلی از افراد مجمع از رفسنجانی میخوان که پادرمیونی کنه. رفسنجانی میگه که تا وقتی موضع مجمع روحانیون مبارز نسبت به دولت مشخص نباشه نمیتونه کمک کنه و پروژه حذف جناح چپ کلید میخوره. رفسنجانی در کتاب خاطراتش علت حذف و رد صلاحیت ها رو اختلاف رهبری با مجمع اعلام میکنه، چون همونطور که قبلا گفتیم زمانی که آقای خامنه‌ای رئیس جمهور بود این گروه فشار می آورد که حتما نخست وزیر باید آقای میرحسین موسوی باشه و رفسنجانی در کتابش علت رد صلاحیت ها رو همین اختلاف قدیمی بیان میکنه. درسته که رفسنجانی علت رد صلاحیت ها رو اختلاف رهبری با مجمع میدونه، اما خودش هم از این قضیه ناراضی نبود و مخالفتی هم نمیکنه. در نهایت با تمام فشاری که مجمع روحانیون مبارز میاره به جز تعداد کمی اکثریتشون رد صلاحیت میشن. موسوی خوئینی ها و تعدادی دیگه در اعتراض به این موضوع از انتخابات انصراف میدن، ولی هیچ روزنامه‌ای حاضر نمیشه بیانیه انصراف اونها رو چاپ کنه و همین باعث میشه که جناح چپ به فکر انتشار روزنامه‌ای بیفته که تریبونش باشه. به این ترتیب روزنامه سلام منتشر میشه. انتخابات مجلس در سال 1371. در انتخابات مجلس در 21 فروردین 1371 هم این روند رد صلاحیت ها ادامه داشته و افرادی مثل خلخالی، هادی غفاری و خیلی از افراد دیگه رد صلاحیت میشن. لیست کامل این افراد در کتاب خاطرات آقای رفسنجانی موجوده. انتخابات مجلس چهارم برگزار شد و جناح راست اکثریت مجلس رو به دست می‌گیره و جناح چپ شکست می‌خوره. بعد از حذف نمایندگان چپ نوبت به حذف وزرایی میرسه که از جناح چپ بودن و تحت فشارهای زیاد در 3 خرداد 1371 محمد خاتمی از وزارت فرهنگ و ارشاد اسلامی استعفا میده. پس تا اینجای کار رفسنجانی با حذف مرحله به مرحله جناح چپ اونا رو به ضعیف‌ترین حالت خودشون رسوند و حتی وزیر خودش محمد خاتمی رو مجبور به استعفا کرد. تو ویدیوی بعدی درباره تلاش‌های جناح چپ برای بازگشتن به بازی سیاست و اینکه چی شد محمد خاتمی تونست قدرتمندانه کرسی ریاست جمهوری رو به دست بگیره صحبت میکنیم. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.